خیلیاتون که دارید این ویدیو رو نگاه میکنید مشکلتون اینه که میگید من به استوپ وزنی برخوردم، هر کاری میکنم دیگه وزنم کم نمیشه. نکاتی رو توی این ویدیو میگم که قراره از استوپ وزنیت گذر کنید، اما قبلش مطمئنم که درصد خیلی زیادتون که این حرف رو میزنید اصلا به استوپ وزنی برنخوردید. بریم ببینیم قضیه چیه. سلام، من هومن رحمانی ام، فیزیولوژیست ورزش. خیلی خوش اومدید. بریم با هم دیگه سریع بررسی کنیم ببینیم قضیه چه قراره. خب ما واقعا چیزی به نام استوپ وزنی رو داریم، یعنی خیلی وقتا پیش میاد که در واقع یک سازگاری های متابولیکی صورت میگیره که ورزشکار دیگه هر کار میکنه، ورزشکار یا فرد هر کار میکنه وزنش کم نمیشه. اما واقعیت اینجاست که تقریبا میتونم میگم بیشترتون اشتباه میکنید، یعنی اصلا استوپ وزنی نیست. چرا؟ حالا ما دیگه بررسی میکنیم. اول توضیح بدیم ببینیم استوپ وزنی حدوداً چجوری اتفاق میفته و کی اتفاق میفته. ما همیشه میگیم که نقصان کالری پله اصلی اینی که ما بخوایم چربی بسوزونیم. یعنی من اگر با تمام کارهایی که در طول روز میکنم، از سوخت و ساز پایه، فعالیت‌های ورزشی و غیر ورزشی و اثر گرمازایی غذا، بر فرض مثال 2000 کالری تثبیتم، یعنی همه اینایی که نام بریم 2000 کالری نیاز داره که بدن من صرف کنه. حالا من اگر بیام در طول روز به شکل مرتب بهش 2500 کالری غذا بدم، انرژی بدم، این بدن رفته رفته میره به سمت اینکه وزن بگیره. حالا اگر من بیام 500 تا خلا ایجاد کنم، یعنی 1500 تا به شکل منظم هر روز مصرف کنم، یعنی 500 تا کمتر از نیاز بدنم، این بدن شروع میکنه وزن از دست دادن. حالا در پله های بعدی اینی که تو کالری تو تنظیم کردی، چقدر درشت مغذی، چقدر چربی، چقدر کربوهیدرات، چقدر پروتئین و دیگر چیزها، که تصمیم میگیره که ما چقدر نرخ چربی سوزیمون با کیفیت تر باشه. و این مسیر پیش میره تا یه جایی، یعنی انقدر ورزشکار یا فرد پیش میره تا جایی که دیگه بدن میاد مقاومت میکنه، کیلوهای زیادی کم شده، نقصان کالری به شدت دیگه واقعا افراطی شده و دیگه بدن آروم آروم میاد مقابله میکنه از طریق یک سری فعل و انفعالات های متابولیکی. مثلا میاد از طریق بالا بردن سطوح هورمون گرسنگی یا گرلین کاری میکنه که دیگه آروم آروم گرسنگی غلبه میکنه. با پایین آوردن سطوح هورمون‌های تیروئیدی مثلا مثل تیتری کاری میکنه که سوخت و ساز پایه آروم آروم افت کنه. میتونه کاری کنه که خود کاهش چربی میتونه کاری کنه که شما لپتین کمتری داشته باشید. همونطور که آگاهید سلول‌های چربی میتونن هورمون لپتین که باعث سیری ما میشن رو ترشح کنن و یک سری فرآیندهای این شکلی هورمونی متابولیکی در مجموع شما رو پیش میبره به سمتی که بدن استوب میکنه، دیگه وزن کم نمیشه. واقعیت اینه که من چرا میگم 90%تون اصلا نمیخورید به این حالت؟ به خاطر اینکه 90% اصلا باشون که صحبت میکنی کالری ترکینگ نکردن، نه میکنن، نه میدونن چقدر پروتئین مصرف کردن. فقط طرف میگه من که قند و شیرینیم حذف، من که نوشابه نمیخورم ولی استوپ وزنی کردم. نه، استوپ وزنی اینه که شما 10 هفته، 12 هفته، 16 هفته دقیق همه چی رو پایش کردی، کالری خروجی، کالری ورودی، و الان دیگه مطمئنی که خوردی به پلاتو و یا اون فلات. این که من نمیدونم فلان غذا رو حذف کردم، من مطمئنم که نه، این خبرا نیست. شما اصلا هنوز نقصان کالری، یعنی فکر میکنی که تو نقصان کالری هستی اما نیستی. اگر جز اون افرادی است که واقعا ترک کردی، رفتی جلو، همه چی دقیق بوده، به استوپ برخوردی، از این به بعد ویدیو به کارت میاد. کاریو که متخصصان پیشنهاد میکنن، میگن آقا وقتی که به این مرحله رسیدیم که دیگه به اصطلاح بهش میگیم پلاتو، دیگه زور بی خودی نزن دیگه. قرار نیستش که کل سال رو ما توی نقصان کالری باشیم. الان وقتشه که بیایم در اصطلاح یه دایت بریک بدیم، یک وقفه رژیمی بدیم. ولی خب وقفه رژیمی هم به این شکل نیست که دیگه حالا من برم بگم خب بسم الله الرحمن الرحیم من میام وقفه رژیمی بدم هر چی میخوام بخورم. نه، وقفه رژیمی به این شکله که شما، صحبتمون این بود که مثلا کالری تثبیتمون 2000 بر فرض مثال، چون خود این کالری تثبیتم با کاهش وزنی که از نقطه اول، مثلا هومن روز اولی که می‌خواست رژیم بگیره 80 کیلو بوده، الان 70 کیلو. دیگه کالری تثبیت یک آدم 70 کیلویی اندازه یک آدم 80 کیلویی نیست. ما فقط داریم مثال میزنیم که ذهن متوجه بشه. کالری تثبیت من 2000 بوده، من رسوندمش مثلا تا 3-4 ماه به 1300 400 و الان خوردم به استوپ.
من توی وقفه رژیمی باید برگردم به اون 2000 کالری تثبیتم و ترجیحاً با مواد غذایی کربوهیدراتی، چون پروتئینم که کم نکردم من قطعاً. ما داریم بر فرض این میگیم که ورزشکار همه چیش اصولی پیشرفته دیگه، یعنی پروتئین با کیفیت داره هنوز مصرف میکنه تو بالاترین لول، ولی خب مقدار چربی و کربوهیدرات رو کم کرده. پیشنهاد میکنن افراد بزرگی مثل دکتر اریک هلمز، حالا بلین نورتون، میگن که کربوهیدراتتون رو زیادتر کنید، برسونید به 2000 تا، حالا 1 هفته 2 هفته، و خیلی خوبتر میشه که اگر قرار این در واقع وقفه رژیم رو داشته باشیم، خیلی وقتا میتونیم رژیم معکوس بگیریم، یعنی اینکه مثلا 15 هفته 16 هفته 12 هفته رسیدیم به یک وزنی خیلی کم شده، استاپ خوردیم، میتونیم پله پله برگردیم تا مثلا 7 هفته 8 هفته 6 هفته به نقطه شروع اولیه‌مون. یعنی به جای اینکه به یک باره مثلا 800 تا کالری رو زیاد کنیم، بیایم هفته 100 تا کالری 100 تا کالری 100 تا کالری، یعنی یه پله‌ای که اومدیم پایین دوباره می‌خوایم برگردیم بالا. جفت این کارا باعث میشه که اون فضای متابولیکی که برای بدن ما ایجاد شده بوده، داشت مقاومت میکرده، شکسته بشه. یک مقدار بدن به لحاظ هورمونی توی یک شرایط پایدارتری قرار بگیره، هم از لحاظ ذهنی خود توی ورزشکار از لحاظ ذهنی توی یک شرایط تثبیت‌تری قرار بگیری، همه چی تحت کنترل میشه و بعد مجددا نقصان کالری رو انجام میدی و مطمئنن که سد استوپ وزنی میتونه باز شکسته بشه. ولی ما باید آگاه باشیم هر کیلو وزنی که از دست میدیم کارمون داره نسبت به روز اول و کیلوی قبلتری که سوزوندیم سخت‌تر میشه. همونطور که ما میخوایم عضله بسازیم هم همین اتفاق میفته، یعنی توی یه سال اول دوم سوم خیلی سرعت عضله سازی زیادتر از سال هشتم نهم دهمه. بنابراین اینم نکته‌ای که باید نسبت بهش آگاه باشیم. بازم تاکید میکنم که بسیاریتون خیال میکنید که به استوپ وزنی برخورید، اصلا توی نقصان کالری نیستید، چون نه کالری ترکینگ رو بلدید، نه بودجه بندی درشت مغذی ها رو بلدید و خیلیاتون هم مقاومت میکنید که پیش متخصص تغذیه نمیرید، بگید من خودم بلدم دیگه. و از همه بدتر به خاطر رواج افسانه های اشتباه خیلیاتون فکر میکنید که فقط من قند و شکر رو حذف کردم پس رژیمم. چنین چیزی نیست. بیهوده وقتتون رو هدر ندید. گذر از استوپ وزنی هم خیلی کار سختی نیست، فقط یک مدیریت حساب کتاب شده میخواد. امیدوارم که این ویدیو براتون کاربردی بوده باشه. اگه بود لایک ساب فراموش نشه. طبق روال باهوش ورزش کنید. خدا نگهدار.